سلام به دیجیاتو، خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. همینطوری که میبینید اینا تنظیماتی نیستن که شما از طریق بخش تنظیمات عادی گوشیتون بهشون دسترسی داشته باشید. اینا تنظیمات مخفی اندروید که در واقع همون دیولپر آپشنز. تو ادامه با هم همراه باشید تا بهترین هاشون رو بهتون معرفی کنم و بگم که اصلا چطوری میتونید بهشون دسترسی داشته باشید. اولین چیزی که باید متوجه شیم اینه که اصلا چطوری میتونیم به این تنظیمات مخفی دسترسی داشته باشیم. کافیه که وارد تنظیمات گوشی اندرویدیتون بشید. بعد اسکرول کنید به سمت پایین تا برسید به گزینه About Phone. واردش بشید، بیایید پایین‌تر روی گزینه Software Information تپ کنید. وقتی وارد این قسمت شدید، متوجه میشید یه گزینه‌ای هست به اسم Build Number. کافیه که شروع کنید روش تپ کردن. یه پیامی به شما نشون داده میشه که میگه که شما خیلی دارید نزدیک میشید به اینکه این تنظیمات مخفی یا در واقع همون دیولپر مود رو فعال کنید. ادامه بدید، باز هم تپ کنید و در نهایت از شما خواسته میشه که پترنی که در واقع برای گوشیتون تعیین کردید یا پسوردی که دارید رو وارد کنید. خب من پسورد یا همون پترنم رو هم وارد میکنم و همونطوری که میبینید به میگه که دیولپر مود اینیبل یا فعال شده. کافیه که برگردم عقب، بیام یه مرحله عقب‌تر و توی منوی اصلی گوشیم اگر باز هم اسکرول کنم به سمت پایین میبینم که About Phone دیگه گزینه آخر من نیست. یه گزینه دیگه هم اضافه شده به اسم Developer Options که کافیه من واردش بشم. اینجا حالا با لیستی از تمامی قابلیت‌های مخفی گوشیتون مواجه میشید که خب طبیعتاً همشون به درد شما نمیخورن. شما صرفاً یه سری از این گزینه‌ها رو ممکنه ازشون استفاده کنید که من توی ادامه میرم سراغشون، اما نه لزوماً همشون رو. نکته‌ای که باید بدونید اینه که در واقع آف کردن دیولپر آپشنز برای اینکه دیگه بهش دسترسی نداشته باشید خیلی ساده است. همونطور که می‌بینید بالای صفحه گزینه آن وجود داره که من میتونم آفش کنم با یک بار تپ کردن و حالا دیگه توی اون لیست ستینگ من نمایش داده نمیشه. من آن میذارم بمونه چون میخوام ازش استفاده کنم، اوکی رو میزنم و میرم سراغ اولین گزینه یعنی مموری که همونطور که می‌بینید اولین گزینه لیسته. زمانی که وارد شید متوجه میشید که اینجا میاد و به شما میگه که چقدر از رم گوشیتون رو توی یک تایم گذشته مصرف کرد. برای مثال برای من الان روی 3 ساعته، ولی خب من میتونم بذارمش روی 6، 12 یا یک روز کامل. بعد میام پایینتر و به طور کلی میبینم که پرفورمنسم رو زده نرماله. خب من گوشیم 6 گیگ رم داره، اوریج یوزجم که در واقع میانگین استفاده از رمم 56% بوده. شما حتی میتونید بیاید توی این قسمت پایین توی قسمت مموری یوزج روش تپ کنید و همونطور که میبینید میتونید گزینه رو تغییر بدید، هنوزم بذارید روی تایم های مختلف و بعد ببینید که توی این بازه زمانی مشخص شده کدوم یکی از برنامه‌ها بیشترین استفاده رو از رم شما داشتن. برای مثال من اینجا یوتیوب رو میبینم، میتونم روش تپ کنم، وارد شم و ببینم که اوریج رم یوزجش یا مقدار میانگین استفادهش از رم من چقدر بوده، ماکسیممش چقدر بوده و اینکه فرکانسیش در واقع برای من لو 17%، اونقدرها خطرناک و چه میدونم زیاد نیست، فشار خاصی به گوشی من نیاورد. این در کل یه گزینه خیلی خوبه که یه سری اطلاعات ماورا یا در واقع بیشتر از اون چیزی که ستینگ گوشیتون بهتون میده در اختیارتون میتونه بذاره. خب بریم سراغ گزینه بعدی. من میام پایینتر و میرسم به گزینه Stay Awake. کاری که این گزینه انجام میده اینه که شما حتی زمانی که گوشیتون رو به شارژ بزنید باز هم میذاره که صفحه گوشیتون مدام روشن بمونه و خاموش نشه. این ممکنه که حالا توی شرایط خاص به دردتون بخوره، مثلا گوشیتون رو میزنید به شارژ و همزمان نمیخواید که صفحهش خاموش شه، پس این رو آنش میکنید و در واقع حالا زمانی هم که توی شارژ باشه صفحه گوشیتون همیشه روشن باقی میمونه. میام پایینتر و میرسم به گزینه Running Services. کافیه که روش تپ کنم و واردشم. این هم باز مثل همون گزینه اوله، در واقع میاد و به من میگه که برنامه‌های مختلف چقدر از رم من رو دارن مصرف میکنن، اما با یک سری اطلاعات بیشتر. کافیه که من بیام و توی برنامه‌های مختلفی که اینجا هست اسکرول کنم به سمت پایین. برای مثال برنامه هلس هواوی رو میبینم که یه دونه پروسس و یه دونه سرویس داره، میتونم روش تپ کنم. حالا الان کلیم مستر اومد بالاتر و همونطور که میبینید میشه استاپ کرد و در واقع دید که اصلا چند دقیقه اینها فعال بودن، چقدر دارن از رم من رو مصرف میکنن و کلی اطلاعات مختلف دیگه که توی اینجا وجود داره. و حالا اگر دیدید که برنامه خیلی زیاد داره رم مصرف میکنه میتونید استاپش کنید و حتی ریپورتش کنید. خب من میام پایینتر و میرسم به گزینه اوتو آپدیت سیستم. کاری که این گزینه انجام میده اینه که خب الان شما نگاه کنید، من کافیه که اسکرول کنم به سمت پایین در واقع نوتیفیکیشن بارم رو میبینید که من آپدیت دارم، یعنی در واقع من گوشیم رو هنوز آپدیت نکردم به آخرین نسخه‌ای که واسم منتشر شده.
کاری که این گزینه انجام میده اینه که دیگه نمیذاره گوشی از شما بپرسه، منتظر بمونه که شما دستور بدید. وقتی آنش کنید اتفاقی که میفته اینه که درجا به محض منتشر شدن آپدیت ها اون رو دانلود و نصب میکنه. این اجازه میده که گوشیتون همیشه بروز باشه، اما خب بعضی‌ها ممکنه که نخوان این اتفاق بیفته، ممکنه که دوست داشته باشن که چک کنن و همیشه ببینن که اون آپدیتی که منتشر شده دقیقاً چه کاری انجام میده، آیا دانلودش بکنن یا نه صبر کنن مثلا یکم بهتر شه، اگه مشکلی وجود داره اون برطرف شه و بعد دانلودش کنن. این دیگه به خودتون مربوط میشه. میام پایینتر و به قسمت دیباگینگ میرسم. اولین گزینه USB دیباگینگ هست که استفادهش خیلی خاصه و به درد تمامی یوزرها نمیخوره طبیعتا. کاری که شما انجام میدید با فعال کردن این گزینه اینه که شما میتونید از PC-تون، از طریق PC-تون و با استفاده از برنامه‌های مختلف یک سری دستورات رو به گوشیتون بفرستید. برای مثال اگر شما میخواید که اندرویدتون رو روت کنید، خب باید این گزینه رو فعال کنید. ممکنه برای فلش کردن، نصب کاستوم رام ها و خیلی کارهای دیگه شما به گزینه USB دیباگینگ نیاز داشته باشید. فقط کافیه که بدونید این گزینه توی این قسمت از دیولپر آپشنز وجود داره و اگر بهش نیاز پیدا کردید میتونید بیاید سراغش. من میام پایینتر و حالا گزینه‌های مختلفی اینجا هستش که ممکنه خیلی هاش به دردمون نخوره، از اینها میگذرم تا برسم به گزینه شو رفرش ریت. خب این بستگی داره به رفرش ریت گوشی شما. رفرش ریت صفحه نمایش من 60، زمانی که فعالش کنم میبینم که 60 و حالا میتونم وارد برنامه‌های و بازی‌های مختلف شم و رفرش ریت مختلف برنامه‌ها رو چک کنم. ممکنه که بر حسب نوع گوشیتون گزینه‌های متفاوت دیگه‌ای هم اینجا داشته باشید. برای مثال اگر گوشیتون از رفرش ریت‌های بالاتر ساپورت میکنه، خب اینجا ممکنه یه گوشی داشته باشید که تمام برنامه‌ها رو فورس کنه به اینکه از رفرش ریت 90 استفاده کنه. ممکنه که یه سری مشکل پیش بیاد، اما خب اینا جزء دیولپر آپشنز ها هم دیگه، یعنی در واقع تنظیماتی که استفاده ازشون ممکنه یه کمی ریسکی باشه. حالا حتما ضرورت نداره که بیاید سراغشون و از همشون استفاده کنید. من میام به سمت پایینتر و به گزینه وای فای اسکن تراثلینگ میرسم. این گزینه خیلی خوبه، بذارید فعال بمونه. حالا ممکنه که به صورت پیش‌فرض فعال باشه. اصلا کاری که انجام میده اینی که مصرف باتری شما حین استفاده از وای فای رو کاهش میده، اما همزمان باعث نمیشه که وای فای شما کندتر بشه. اتفاقا بهینه‌ترش میکنه و سرعتش رو بالاتر میبره. پس میتونید ازش استفاده کنید. یه گزینه دیگه‌ای که داریم موبایل دیتا آلویز اکتیو. کاری که این گزینه انجام میده اینه که باعث میشه حتی زمانی که شما به وای فای وصلید باز هم دیتای گوشیتون توی پشت صحنه فعال باقی بمونه. اینطوری به محض اینکه وای فای شما قطع شد گوشیتون سویچ میکنه روی دیتا و هیچ وقفه‌ای بین استفاده از این دوتا نمیفته. این گزینه ممکنه که خیلی کاربردی باشه. میام پایینتر و به گزینه دیفالت USB کانفیگوریشن میرسم. کافیه که واردش شم و توضیحی که میتونم در مورد این قسمت بدم اینه که بعضی وقتا شما گوشیتون رو، حالا ممکنه همیشه، با USB وصل میکنید به لپتاپ یا PC یا هر چیزی. میبینید که از شما پرسیده میشه میخواید چی کار کنید؟ میخواید فایل انتقال بدید؟ میخواید گوشیتون رو شارژ کنید؟ فقط به عکس ها دسترسی داشته باشید؟ دقیقاً قراره که چه اتفاقی بیفته؟ خب شما میتونید توی این قسمت گزینه پیش‌فرض رو انتخاب کنید. برای مثال من گذاشتمش روی ترانسفرینگ فایلز، یعنی انتقال فایل ها. میتونم بذارمش روی چارجینگ فون اونلی، یعنی فقط گوشیم رو از طریق درگاه USB PC یا لپتاپ شارژش کنم. این به خودتون مربوط میشه و میتونید انتخابش کنید از طریق این قسمت. میرسم به قسمت اینپوت. اینجا دو تا گزینه خیلی جالب داریم. گزینه اول شو تبز. زمانی که من فعالش کنم، همونطور که میبینید هر جایی که تپ کنم روی صفحه نمایش گوشی من نمایش داده میشه. یعنی من میتونم ببینم که کجا رو تپ کردم. حالا الان مثلا من دارم یه ویدیو ضبط میکنم و ممکنه که اپلیکیشنی که دارم ازش استفاده میکنم همچین قابلیتی نداشته باشه. خب میتونم بیام این رو فعال کنم و زمانی که دارم در واقع اسکرین رکورد میکنم خیلی راحت‌تر نشون بدم که کجا تپ میکنم. گزینه پایین‌ترش پوینتر لوکیشنه که یک کمی در واقع پیچیده تر میشه و شما میتونید با کشیدن انگشتتون روی صفحه محل دقیق اون قسمتی که اسکرول کردید رو ببینید. خب این طبیعتاً به نسبت شو تبز استفاده خیلی کمتری داره. میایم پایین‌تر و به یه گزینه خیلی مهم میرسیم. ویندو انیمیشن اسکیل. کاری که این گزینه انجام میده اینی که میاد مقدار انیمیشن های گوشی شما برای باز کردن اپلیکیشن ها، رفتن به منوهای مختلف رو تعیین میکنه. برای مثال من گذاشتمش روی 1. اگر گوشیتون احساس میکنید که کند شده میتونید کاهشش بدید، بذاریدش روی نیم و اینجوری گوشی شما خیلی سریعتر میشه. و اگر هم گوشیتون خب پتانسیل بیشتری داره، میخواید بیشتر ازش کار بکشید، میتونید این عدد رو بالاتر ببرید و انیمیشن های خیلی روونتری داشته باشید.
میام پایینتر و به گزینه فورس دارک مود میرسم. درسته تمامی گوشی‌های اندرویدی ممکنه این قابلیت رو داشته باشن که شما به راحتی با استفاده از نوتیفیکیشن بارتون دارک مود رو فعال کنید و شروع کنید ازش استفاده کردن. ولی خیلی از اپلیکیشن‌ها، خیلی از قسمت‌های گوشی ممکنه که ازش پشتیبانی نکنن. فورس دارک مود تمامی اپلیکیشن‌ها و تمامی اجزای مختلف گوشی رو مجبور میکنه به اینکه وارد دارک مود بشن و این ممکنه که خیلی کاربردی باشه برای شما، ولی طبیعیه که یکم لگی باشه و ظاهر یه سری از برنامه‌ها رو به هم بریزه. در نهایت میخوام برم سراغ یکی از بهترین ویژگی‌های این دیولپر آپشنز. کافیه که بیاید به سمت بالا و برید سراغ گزینه Quick Settings Developer Tiles. وقتی روش تپ کنید وارد این قسمت میشید. یه سری از گزینه‌های در واقع همشون بیشترشون ممکنه که آف باشن. یه گزینه هستش به اسم Sensors Off. زمانی که من آنش کنم و بیام داخل این قسمت نوتیفیکیشن بارم، بیام پایین و میبینم که یک گزینه‌ای به اول این شورتکات هایی که توی قسمت نوتیفیکیشن بارم دارم اضافه شده. اسمش هست Sensors Off، همون در واقع ستینگی که فعالش کردم. وقتی بیام و فعالش کنم، بیام بیرون، متوجه میشم که تمامی برنامه‌های من که از سنسورهای گوشیم استفاده میکنن غیر فعال شدن. یعنی اینکه شما گوشیتون اصلا تبدیل میشه به 1120. هیچ برنامه‌ای از هیچ سنسوری استفاده نمیکنه و خیالتون راحته، دیگه هیچ برنامه‌ای دسترسی نداره به دوربین شما، به یه سری از سنسورها مثل میکروفون یا هر چیز دیگه و شما میتونید که ازش استفاده کنید تا بر حسب نیازتون، اگر واقعا بهش نیاز پیدا کردید. برای آف کردنش هم کافیه که دوباره از همون نوتیفیکیشن بار آفش کنید یا میتونید برگردید به همون دیولپر آپشنز و کلا گزینه‌اش رو غیر فعال کنید. این هم از تمام توضیحاتی که باید در مورد تنظیمات مخفی اندروید میدونستید. کافیه که آفش کنید و زمانی که بیاید بیرون متوجه میشید که دیگه توی لیست تنظیمات شما وجود نداره. برای هفته‌های آینده بگید که دوست دارید سراغ چه تنظیماتی، چه نکاتی و چه برنامه‌هایی بریم و خصوصیات و ویژگی‌هاشون رو بهتون بگیم.